منجان تلویزیون این تو در سراسر جهان من اصلاحات پرویز نیمویی روزه دوشنبه و چهارشنبه بعد از ظهرها به وقت واشنگتن از ساعت 6:30 تا 8 بعد از ظهر در خدمت شما عزیزان هستم. امروز که برنامه رو خدمتون تقدیم میکنم روز 30 دسامبر 1915 میلادی و برابر است با 9 دی ماه 2574 هخامنشی. در واقع امروز که 30 دسامبر، فردا میشه 31 دسامبر و پس فردا 1 ژانویه 2016 خواهد بود و از همکنون سال نو مسیحی رو به همه عزیزان تبریک میگم، چون این سال چون ما اومدیم توی غرب زندگی کنیم این سال سال نو ما هم هست، فقط مسیحیان نیستن همه هستن، یعنی جشن‌های مختلف هانوکا بود که مال همیانان کلمه بود، جشن ملیشون بود، تبریک میگم تمام شد، جشن به اصطلاح کریسمس بود، 25 دسامبر بود که خب تمام شد، حالا روبروستیم به جشن سال نو که فردا بعد از ظهر بهش میگن نیویز ایو، پس فردا میگن نیویز دی که سال نو هست و پس فرداش یعنی فردا شب در واقع. بله، پنجشنبه شب که میشه فردا شب نمیدا آتیش بازی میکنن، چیزای آتیش بازی میکنن و اینجا به انگلیسی میگن فایرورک، یعنی کارهای آتیشی و خب به هر حال این آتیش بازی در بسیاری جاها در داخل شهرها ممنوع، در هوستون ممنوع، داخل هوستون نمیتونن کسی آتیش بازی کنن، البته خود بعضی مؤسسات که وقت خود شهرداری یا بعضی مؤسسات دیگه آتیش بازی میکنن یا بعضی از فروشگاه های بزرگ آتیش بازی میکنن و اعلام میکنن مردم برن اینجا نگاه میکنن، ولی در شهرهای اطراف اینجا آتیش بازی بسیاری جاها آزاده. الو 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 در شهرک های میدونی که اینجا هم مثل مثلا فرض کنیم که لس آنجلس نمونه دیگه. هلو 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 اینجا مثل لس آنجلس میمونه، یه شهر هست بیره شهرهای کوچیک هستن، اینجا که این شهرهای کوچیک تاییشون آتش بازی آزاده و در داخل شهرستان این وسائل رو نمیفروشن، ولی در خارج از شهرستان جاده های مسافرتی که به شهرهای دیگه میرن در این جاده ها یه مغازه های هستن که میفروشن و اصلا نشستن همینطوری میفروشن و بسیارم پول صرف این کار میشه. من بسیار سپاسگزارم از آقای امید امیدوار که در واشنگتن اتاق فرمان رو کنترل میکنن و برنامه رو بخ میکنن، سپاسگزارم از ایشون، سپاسگزارم از آقای ناصر توکلی علی دوری بر شما بوشی بوشی جناب آقای پاسا سوری هستن مدیر مردم تیوی، بسیار لطف کردید برنامه کوچه که ما افتخار داری تشورد من برمان از شما، شما خود بزرگی بهترین چیزها معلم ما هستید احتیام بگیر، من برمان بگم صدای شما امروز یکم به نظر خوبه ولی هوا میاد اگه اون میکروفون تو نمیگی یعنی بذارید بهتره، زنه سال نو رو بهتون تبریک میگم، به آقای امیدوارم بگید که صدا رو چک کنه به جای استریو مونو داره پخش میشه. خب آقای امیدوار اصلا شنیدم دیگه، برها خیلی ممنونم،
خیلی متشکرم جناب پاسداری خوبی هستم. شماره تون هم قبلا زنگ زده از 281 رد روی فکس بگین اونم چک کنه. 240 نه 281 835 اون رو زنگ زده. یعنی تلفن روی میز رو میگه میفهمه دیگه. بله شاید من اشتباه گرفتم ولی برای اینکه اصلا فکس ماشین نداریم. اوکی پس به دوستان بگید که زنگ بزنم بزنیم شاید من اشتباه گرفتم. بله شماره ها رو بعضی وقتا قاطی میکنم. در سال نو بهتون تبریک میگم. همینطور به شما ها به بینندگان تلویزیون بعد ماجرای استریو مونو درست شد الان هرچی که شما کاری کنید من گوش میدم و به بینندگان تلویزیون مردم تیوی و خود شما جناب پارسوسی سال نو رو تبریک میگم. امیدوارم که سال خوبی همتون داشته باشید. امیدوارم سالی بهتر داشته باشید. سالی بهتر. سپاسگزارم. بله بله همینطور گفتم جناب ناصر توکلی مدیر رادیو ایران هوستون تگزاس و همینطور جناب پارسا سربی مدیر مردم تیوی که لطف میکنن محبت میکنن برنامه رو همزمان پخش میکنن و آقای سربی که لطف میکنن برنامه رو ضبط میکنن و در روزهای آینده هم پخش میکنن و در یوتیوب هم میذارن که هرکی بخواد بره ببینه. همینطور مال ایتو هم میتونید استفاده کنید ببینید با آقای داستان توکلی و از رادیو شما رو بخواهید استفاده کنید www.dot و کی که علامت رادیو هست و چون ایشون رادیو ایران هستن جگرس هستن پس RI مال رادیو ایران HT مال هستن جگرس و بعد .co یا .com یعنی هم CO میشه هم COM میشه که میتونید استفاده کنید. ببینید من مطالبی که اینجا تهیه کردم یه مطلبی هست که حالا بازم اون مطلب رو هم خواهم گفت که نوشته شده که وقتی در سینما رکس آبادان 400 نفر آدم زنده سوختن و از دود خفه شدن مردم جهان توجه نکردن که این تروریسم مذهبی چقدر خطرناکه و بعد وقتی که در استادیوم پاریس این اتفاق افتاد یه دفعه مردم هیجانی شدن که یه دفعه 120 نفر آدم کشته شده و وقتی که توی سندردینو که کالیفرنیا اتفاق افتاد یه دفعه میان آدم ها رو میکشن و بعد مردم دنیا به این توجه دارن. ببینید اونه که دنیا رو اداره میکنن دو گروه هن. یه گروه هستن که سران کشورها هستن دولت مردان کشورها هستن که اینا اغلب سعیشونی که دنیا رو به آرامش و سول بکشونن ولی یه سری اسلحه فروش هستن که اینا اصلا با آرامش و سول مخالفن ولی زنی نمیخوان که همیشه جنگ همیشه نزا باشه که بتونن اسلحه بفروشن. ببینید در منطقه خاورمیانه چقدر گروه های تروریستی هستن. داعش خودش یک کشوره الان مثل یک کشور میمونه یعنی مثل گروه القاعده و گروه طالبان و گروه بوکو حرام اینا نیست مثل یک کشور عمل میکنه. تانک داره وسیله داره جنگاوری داره نقشه میکنه نقشه نظامی داره میگن مای 500 میلیون دلار پول فروش نفت درآمد داره بانک‌ها رو میزنه گروگان میگیره گروگان‌ها رو میفروشه پول میگیره وسایل عتیقه رو از موزه ها در میاره میفروشه پول میگیره بسیار پول میگیره. خب این هم آدم میکشه یعنی بدون دلیل آدم ها رو میکشه. ببینید اگر خدا میخواد همه مردم مسلمان سنی و وهابی بشن خب مثل اون همه اتفاقاتی که توی کتاب های آسمانی هست میگه بشو میشه دیگه چرا باید آقای ابوبکر بغدادی ما رو بگه. ببینید یه زمانی بود که مردم احتیاج به یک نیروی ماورا و طبیعی داشتن که پاسخ سوالایی که نمیدونن منصوب بکنن به اون
چرا مثلا فرض کنیم که زلزله شد خدا خواست، چرا بارون میاد خدا خواست، چرا برق میاد خدا خواست. خب اول رفتن سراغ خداهای مثلا طبیعی مثل رودخانه، مثل کوه، مثل نمیدونم یه درخت، بعد اومدن خداهایی که ساختن، بتایی رو که ساختن، بعد کم کم متوجه ما با این چیزی که خودشون ساختیم، با که خودمون بتو ساختیم، کلی بتو که نمیتونه به ما کمک کنه، که ما بگیم از یه چیزی خواهش میکنیم که ما رو نجات بده که خودمون اونو ساختیم. بعد اومدن گفتن که خدا رفته در آسمان. یه زمان کارساز بود، مردم احساس راحتی میکردن خب خدا تو آسمان میداره این کارا رو میکنه. الان دیگه احتیاجی نیست به خدای آسمانی، الان نه احتیاج به خدای طبیعی مثل رودخونه و کوه و نمیدونم اینجور چیزی هست، نه احتیاج به بوته، نه احتیاج به خداییست که تو آسمان باشه. و طبیعیست که اون خدای تو آسمان نمیتونه وجود داشته باشه، برای که این خدای تو آسمان چند جور دین و مذهب آورده. تو اسلام شاید 20 جور اسلام مختلف داریم، خب کدوم میشه و کدومش درسته؟ و در نتیجه نمیتونه وجود داشته. اما به بهانه دین آدم کشی میشه، به بهانه دین ترور میشه. مردم دنیا بهتر از من، بهتر از همه میدونن که اگر این جزوه های کوچولو درست کنن که توی هر جزوه چند جمله از چیزهایی که با عقل جور در نمیاد از کتاب های آسمانی دریارن بزنن، اسلام زدائی یعنی مذهب زدائی میشه. مثلا از اسلام در بیارن که در سوره کهف میگه که رفتن دنبال خورشید بیرن کجا غروب میکنه، در آیه 85 تا 90 این هستش، میگه کجا غروب میکنه، بیرن رفت توی چشمه که آبش تیره بود، رفتن تو. بعد رفتن ببینن از اون طرف کجا طلوع میکنه، دیدن از بدنه یه مردی که بدن اومد همش خورشیده میاد بیرون. بعد همینطور رفتن دیدن یه جایی قومی هستن، اون قوم زبون نمیفهمن. بعد این قومی که زبون نمیفهمن به این مثلا طرف گفتن که اینجا یک گروهی هستن به نام آدم های وحشی هستن، یعجوج و مجوج هستن، اینا از این دره میان به ما حمله میکنن، ما رو میکشن، میشه اینجا یه سد ببندی؟ برو باشه من سد میبندم. همه تو قرآن ها، همه تو قرآن بگیم بخونه. بعد گفتش که بری سنگ آهن بیاری، حالا انگار اونجا مثلا مغازه است یا تاجر هم زنگ میزنه، الو الو مثلا 50 تن سنگ آهن برای ما بفرستید، پولش اکرد کارتمون برداری. مردم رفتن سنگ آهن آوردن. سنگ آهن چی بود؟ هم که هم روهن مثل دیوار، حالا انگار سنگ آهن مثل آجر بودن که به چین روهن میمونن، اینجا سنگ آهن که اون شکلی نیست که به چین روهن. که بعد که همه چی بمونن گفتش که بری مثل مذاب بیاری، الو آنلاین مثل مذاب کجا داره فلان فلان فلان. رفتن فهمیدن مثلا یه تاجری توی یه جایی مثل مذاب دارن. آخه مثل مذاب باید دائما در کوره باشه، یعنی مثل مذاب مثل یخ نیست که آب بشه آب بمونه. که مثل وقتی که در حرارت معمولی قرار بگیره سفت میشه، مذاب نیست که. اینا اصلا فکر بکنید شما مثلا اصلا چجوری ممکنه که شما مثلا فرض کنید که 10 تا سطل مثل مذاب بیارید، این سطل جنسش از چیه که مثل مذاب برای شما میاره؟ اون موقع سطلا بیشتر از جنس پوست ایرانات بود. حالا شما رفتید سطل آهنی گرفتید پیدا کردید این مثل مذاب آوردید، خود تا از اون مغازه خریدید تا بیارید بدید به این آقا، کنید سر شد صفت شد دیگه، نمیتونه بیاد بیرون از اون ظرفه. که حالا اون اومد مثل مذاب گرفت ریخ روی این آهنها، این سنگ آهن به هم چسبیدن یک سد شد. حالا سد شد که شد، حالا اون قومی که میخوام بیان از این دره خودم از این بالا نیست، آب که نیست که نتونه بره بالا. که همه اینه چیزه غیر منطقی که وجود داره. اگر اینا رو در بیارن تفسیر کنن پخش کنن بین مردم جهان، یه اثری از مذهب و دین واقعی نمیمونه. مطمئن این رو کی میگه؟ من میگم، من چند نفرم، یعنی امثال من چند نفرم، شاید بشمارید به 50 نفر نرسه. اونه که دین تشویر میکنن چند نفرم، شاید 500 هزار نفرم.
اون چیزایی که مثلا دولت‌های بزرگ یعنی اون گروه‌هایی که نمایان ببینید آقای شاهین نژادی کتاب نوشته در اون کتابش میگه که استعمار نوین فرا استعماره دیگه استعمار نوین دیگه به وسیله کشورها نیست یعنی دیگه امریکا نیست که مثلا خاورمیانه رو استعمار میکنه یا مثلا فرض کنیم که انگلستان نیست که مثلا افریقا رو استعمار میکنه نه یک گروه هایی هستن شرکت های چند ملیتی هستن که اون گروه ها حتی مردم امریکا رو استعمار میکنن و استعمار میکنن اونها فقط دنبال پول هست اینها یک کار میکنن که مردم دنیا چه ایرانی هم چه امریکایی هم چه هر جور هستن فهم هم نمی کنن این همه چون تبدیل بکنن به یک ربات این شرکت کار گرفتی بره کار کن پول بگیر اینجا رفتی خونه بخری خونه بخر ازدواج کن این زنت این بچهت این هم بازن چستم شده این هم پول بازن چستی گیره دیگه یک چیزی خودت در زندگی دخالت داشته چون دخالت نی دخالت اون دیگران تصمیم میگیرن تو چیکار بکنی برای که به این نتیجه رسن همه را از ملیت خودتون از انسانیت خودتون دور میکنن ما ایرانی ها یک ملتی هستیم که در زمانهای گذشته قبل از اسلام در عرض 1200 سال ما سه تا خانواده پادشاهی داشتیم هخامنشی، اشکانی، ساسانی هر کدوم اینا مثلا 400 سال پادشاهی میکنن حالا یه داره بیشتر یه داره کمتر و مردم با اونا یکی بودن شاه مجری قانون بود قانون رو بعد اداره میکرد اجرا میکرد اینجوری نبود که خودش هرچی میخواد بکنه و بسیار در این زمان شاه را عزل کردن بلکه شاهی اون قانونی رو که مردم میخواستن اجرا نمیکرد مثلا به عنوان مثال یکیش آقای قباد قباد رو عزل کردن از پادشاهی زندانیش کردن چرا قباد عزل کردن زندانی کردن بلکه این پیرو مزدک شد خود قباد در اون جلانش میگه که اگر کسی رو مار زده باشه و یک نفر پادزهر داشته باشه پادزهر رو موقع گذن تریاک یا تریاک اگر یک کسی که مار زده و یک کسی که پادزهر داره و نمیده به این مار گزیده شده که به این به خودش بزنه و از درد مردن نجات پیدا کنه در نتیجه وقتی نداد اون شخص ممکنه بمیره وقتی مرد در نتیجه اینی که پادزهر داره و نداده به اون شخص این قاتله با این تئوری میگفت یعنی چی؟ یعنی که اگر مردم گندم دارن جو دارن نخود و لوبیا تو انبار دارن و یه دیگه بیرونه گرسنگی دارن میمیرن و اینا اگر ندن اون مواد به اونا اینا مثل چی؟ مثل قاتل میمونن یعنی باعث مرگ اونا میشن با همین فلسفه که این فلسفه خب کارهای خیریه هست دیگه اینکه اینطوری نیست که بگه به زور یه نفع بگیری که این کارهای خیریه هست یعنی در تمام دنیا این اتفاق میفته در اینجا مثلا صلیب سرخ هست یونیسف هست اینا هستن سازمان های تامین اجتماعی شهرداری و مؤسسات مختلف هست که مردم به این مؤسسات یا مستقیما کمک میکنن یعنی مثلا ما یه مقدار میفرستم برای صلیب سرخ یه مقدار برای یونیسف که من این کارو میکنم شاید خندهتون بگیره ولی من هر ماه یه چک کوچولو برای این صلیب سرخ یه چک کوچولو برای یونیسف میفرستم هیچ وقت من به گدها تو خیابون پول نمیدم بلکه فکر میکنم این گدها برایشون یه جایی هست در امریکا در هیوستون که من زندگی میکنم یه جایی هست که برن اونجا پناه بگیرن جا بگیرن خزا بگیرن اینا به اون پناهگاه اون جایی که بهشون میدن قانع نیستن میخوان پول بیشتری بگیرن میان تو خیابون مردم گدایی میکنن خب در زمان قباد آقای قباد میتونست این کارو بکنه به مردم پولدار یه نفر بفرسته بگه کمک کنید یه غذای تهیه کنید مردم بدید نه اینکه بریم آقا چون تریاق نیست و مار زده بود و این فلان بوده بریم دم در انبارای مردم بشکنیم رفتن در انبارای مردم رو شکستن رفتن گفتن خب ما
آدمی هستیم که گرسنه ایم، غذا حالا خوردیم، حالا احتیاج به زن داریم، در خونه مردم باز میکنیم با زناشون هم خوابه میشیم. به این ترتیب 30-40 سال با مردم کجارمریز عمل کردن و مسئله دین جدید نبود، مسئله این که نظم اداره مملکت به هم خورد، نظم تولید به هم خورد، اصلا دیگه بنیاد خانواده به هم خورد و نظام مردم قوات رو از پادشاهی عزل کردن، انداختن تو زندان. البته قوات فرار کرد، رفت از یک کشور دیگه کمک گرفت، سرباز گرفت، سپاه گرفت، اومد دوباره پادشاه شد. اما این دفعه که پادشاه شد دیگه مزدک رو راه نداد. یه دفعه آقای خسرو پرویز از سلطنت خلق کردن، اومدن محاکمش کردن، قاضی ها نشستن گفتن میخواییم تو رو محاکمه کنیم. پس بنابراین در ایران رسمی بود که این کارا رو میکردن، میابدن. یه دفعه هم بردیای دروغین رو گوماتا رو رفتن از سلطنت خلق کردن. پس بنابراین بسیار اتفاق میفتاد که پادشاهان رو از سلطنت خلق میکردن، یعنی پادشاه مجری اون چیزایی بود که قانون و مردم میگفتن، نه اینکه هر کاری خودش میخواست بکنه بکنه. اما یه پادشاهی میره مثلا یک موتور برق میاره تو کاخش، بعد برق رو لامپا رو روشن میکنه، بعد یه لحظه خاموش میکنه. مثلا 20 تا زن و 30 تا اینا همه آوردن تو اتاق همه شدن، این با اون بده اون با اون بده، تو ترکیه میپره گوش رو میگیره، اون نمیم موی رو میکشه، اون یکی رو گاز میگیره، یه دفعه روشن میکنه، اینه ای یه سری کلش خون اومده، یکی موهاش کنده شده که بلای جد بچه ها خواه خواه میخنده. این همین چیزیست که شاهین نژاد تو کتابش فرق پادشاه و سلطان رو می‌نویسه. سلطان یعنی سلطه‌گر، یعنی به حرف هیچ کس گوش نمیده، هر کاری خودش میخواد بکنه. و در کتاب خودش می‌نویسه که در تمام دوران بعد از اسلام فقط در زمان شاه عباس یه مقدار آبادانی، چون همه زردشت همش تکیه بر آبادانی، داد، شادزیستی، آبادانی، داد، شادزیستی. میگه فقط این چیزا یک زمانی در زمان صفویه و یک زمانی در زمان پهلوی اول و دوم اتفاق افتاد. بقیه شاه خودکامه بودن، خوی حیوانی داشتن. اونجا نیست که هیچ سلسله ای نبود که طولانی باشه. هر کس که میومد پادشاه میشد، چه بسا غلامزاده بود، چه بسا اصلا سواد نداشت، چه بسا بسیار عقده‌هایی در کودکی و نوجوانی داشت، میخواست اینا رو جبران کنه. و حالا پادشاهان بزرگی مثل نادر هم در زمینه آبادانی و دادخواهی کاری زیادی نکردن، در حفظ امنیت کار کردن، ولی در این زمینه ها کار نکردن. خب دوستی داریم اینام آقا داوود کاشانی، قرار بود که ایشون بیان رو خط و یک 20 دقیقه نیم ساعت مطالبشون رو بگن و دفعه پیش اومدن و نمیدونم شاید از بحث با من خودشون نیومد و دفعه نیستن. من چون که 35 سال مجله راه زندگی هست، این دفعه سعی کردم بیشتر مطالبم از راه زندگی باشه، حتی زنگی تفریح هم از راه زندگی هست. ولی خب این عکس هم نشونتون بدم تا بعد بریم به اون قضیه برسیم. من فکر کنم این عکس همینطوری هم نشون بدم، شما میتونید ببینید. این آقای مایکل موره، زیر دستگاه نشون بدم بهتر شاید باشه. بله این عکس آقای مایکل موره، این آقای مایکل مور هم کلاه گذاشتن سرشون، اینجا هم یه تابلو دستشونه، We are all Muslim. بحث من به آقای داوود کاشانی بیشتر برای این بود که ایشون میگفتش که خوب کاری کردن که برای ایرانی های محدودیت های قائل شدن که ایرانی ها نتونه هی برن ایران بیان. و من میگفتم که این سر به آزادیه، این کار درستی نیست. من نمیدونم آقای اوباما یا دیگر مقامات یا کنگرسمن ها یا سناتورهای امریکایی بیان جواب بدن، بگن
آقا یه دونه ایرانی رو نشون بدید که در امریکا کار تروریستی کرده. تکرار میکنم، یک ایرانی رو به من نشون بدید که در امریکا کار تروریستی کرده. خب چرا برای ایرانی من محدودیت قائل میشید؟ ایرانی ها از بزرگترین ملت های جهان هستن. من البته همه ملت ها مهمن، ولی ایرانی ها، آقای هگل میگه که کشورداری و دولت واقعی با ایرانی ها شروع شد. آقای نیچه میگه که من خیلی متاسفم که یونان به دست روم افتاد. اگه یونان به دست ایران میافتاد دنیا یه جور دیگه بود، چون که رومی ها با اون مذهب مسیحی که همه چیز میبینن، برم چک بزنیم برم بزن توده مردم، البته ها نه اینکه خود مردم، و با اون نمیدونم چجوری بگم به تو قناعت پیشگی که همینطور یه دقمه نانی خوردیم و زنده ایم و خدا رو شکر ترقی نمیتونستم بکنم، در حالی که ایرانی ها مذهبشون سازندگیه، مذهبشون زردشت میگه که درود بر، از خود البته او رمضا میگه، میگه مزدا گفت اون دستی که گندم میفشاند اون دست اشا هست، اون دستی که باید به اون سپاس گفت. صراحتا در دین زردشتی کار آبادانی، درختکاری، شادزیستن تنها دینی که در آن زمان، شاید تا امروز هم اینطوری بشه که شادزیستن و دادگری و آبادانی رو ترویج میکنه، دین زردشته. دین بودا، خب شما بهتر من میدونید که بودا همون یه جور صوفیگری رو تشویق میکنه دیگه. برو بیابون هیچی نداشته باش تا قم هیچی نخوری. بدونید یعنی چی؟ یعنی اگر شما خونه دارید، ماشین دارید، زن دارید، بچه دارید، هر کدوم اینا ممکنه بهشون خطر بخورید، قصه بخورید. بهتر نه خونه داشته باشید، نه زن داشته باشید، نه بچه داشته باشید، نه ماشین. وقتی هیچی ندارید قصه هم نخواهید خورد. به این ترتیب اون از دنیا دوری و عدم کوشش و تنبلی و دراز کشیدن و آسوده بودن و کار نکردن رو تشویق میکنه. خب بعدش مانی میاد، خب مانی هم همین تشویق میکنه دیگه. دین مانی هم یک نوع صوفیگری رو تشویق میکنه. دین مانی هم بزرگان مانی نباید طرف زن برن. وقتی با زنی هم خوابه نشدی، خب بچه هم نداره دیگه. بچه هم نداشتی هر جه خوابیدی خوابیدی، یه احتیاج نیست خونه هم داشته بشی. اون موقع هم که کار و اداره و شرکت که نبود که یه لقمه نون از گیر می آوردی، زندگی همون غذا بود و استراحت شب، اون هم همه جی گیر می آورد دیگه. مثل امروز نبود که هزار جور دنگ و فنگ باشه. که مسیح همین، اگر تو پیرهن تو خواستن کتت هم بده. شما سر تا سر این انجیلای چهارگانه رو نگاه کنید، خودتون بخونید، بهتره هم می دونید. یه جش نگفته بدید آبادانی کنید. یه جش میگه که یک مردی بود که باغدار بود، باغهای داشت، بعد محصولش زیاد شد، دید انبارش کوچیکه، خواست انبارش رو خراب کنه، یه انبار دیگه بسازه. اولا مردش رو خر بود، انبارش کوچیکه، به انبار دیگه بغلش بسازه، چرا این انبار خراب کنه، یه انبار دیگه بسازه، یه اتاق گندمان جا نمیشه، یه اتاق دیگه بغلش بسازه. برحال اون مرد اومد انبارش خراب کرد که انبار بزرگتری بسازه، بعد همه چیزی جبه این رفت. یه نفر میگه، پیغام میده آقای عیسی من میخوام جزو یاران تو بشم. میگه هر چی داری بفروش خدمت کن بعد یه یاران من بشم. آقای عیسی از این شهر میخواد جلو، میگه یه نفر میفرسته جلو، برو فلان کس بگو امشب ما میام اونجا برامون غذا درست کنه. میریم اونجا غذا درست کنیم، شراب میاره، شراب تموم میشه. میگه آقا شراب تموم شد، شراب نیست، صاحب خونه میگه میگه شراب نداری. آقای میسی میگه اون خمره چیه؟ میگه اون خمره آبه. میگه من گفتم شراب بشه، شراب شد. حالا یعنی که خمره شراب بوده این قایم میکرده صابونه، یا واقعا ایسا گفته شراب شده. خب پس زندگی همین مهمون بودن و قضا خوردنش. من این آقای ایسا در عمرش کار کرد؟
آقای محمد قبل از اینکه پیامبر بشه کار میکرد، چون که قافله‌دار خدیجه بود، میرفت با چوترهای و میرفت اون بنابر کالا میبود. وقتی ادعای پیغمبری کرد یعنی اون باید کار نکرد که دیگران همه مردم جزیره العرب به هم خبر دادن، گفتن یه آقای اومده میگه که شما برید آدم کشی کنید، قارت کنید، دزدی کنید، اگه یک پنجمشو بدید به من هیچ عیبی نداره، گناه نکردی، ثواب هم کردید و تازه حوریای بهشتی هم منتظرتونن و خیلی هم به شما عزت احترام میذارن. همه گفتن با ما میرفتیم دزدی میکردیم، ما میرفتیم بردگیری میکردیم، ما فلان میکردیم، به ما میگفتن آدم های بدی هستی. حالا میگه نه که خیلی آدم خوبی متصل نمیدی. اون آقا جون پس بنابراین ببینید همه دین ها ساختگی هست. فکر نکنید من میگم که مثلا فرض کنیم که بریم زرتشتی بشیم، نه، ولی اگر دین بخوایم داشته باشیم، مجبور بشیم دین داشته باشیم، زرتشتی بهترین دین هاست اگه بخوایم دین داشته باشیم. ولی خب در زرتشت میگه که آقا دنیا از نیروهای بد و خوب ساخته شده، اهورامزدا مثلا نیروهای خوبه، اهریمن مثلا نیروهای بده. خوب اتفاقات بدی میفته از جانب اهریمنه، اتفاقات خوبی میفته از جانب اهورامزداست. پس بنابراین روشنایی، هوای خوب، زراعت خوب، سلامت، زیبایی، شادزیستن، آبادانی، اینو مال اهورامزداست. مریضی، تاریکی، سرما، اخم، خشونت مال اهریمنه. خب شما بیاید اهورامزدا کمک کنید تا اهورامزدا قوی بشه، اهریمن رو بهم ببره. خب درسته که نه اهورامزدای وجود داره نه اهریمنی، ولی فلسفه خوبیه. اگه بخوای واقعا دین داشته باشیم این منطقه داره. حالا در اسلام چی؟ در اسلام نه تن اسلام، در تورات و مسیحیت و مسلمانی بیایید عبادت کنین، همش نماز بخونین، همش قرآن بخونین و اون دنیا خدا بهتون بهشتی میده. این دنیا هر چیز احمد کشیدی و چیز کردین. آخوندهای ما گفتن که همش در این دنیا شما اگه خوش بگذرونید اینا باختید، اون دنیا براتون بد میشه. این دنیا اگه مثلا پول دارید، غذای زیاد ذخیره کردین، اینا اون دنیا را عقرب میشن، مار میشن، میان شما میزنن. گندمایی که ذخیره کردید، اینا مثلا اضافا میشن، میان شما میخورن. گردو و بادونی که ذخیره کردید، اینا مثلا عقرب و روتهی میشن، میان شما میخورن. بهتر اینا رو بدید مردم گرسنگی، ولی اون دنیا اگه گرسنه بودید اون دنیا. من دیدم، من کوچیک بودم، سال قحطی بود، بعد از جنگ جهانی دوم بود، در ایران قحطی شده بود. من میدیدم که بچه رو دست مادرش کنار خیابون میمیره، با مادره میگه که خدایا شکرت رو جا میارم، امانتی به من دادی گرفتی، حالا به ما امانت دادی گرفتی چیه؟ خب من گفتم که راه زندگی، البته یادم میره که باید از نیجریه هم بخونه براتون. آقای دکتر سیموس مشکی میگوزمان مقاله نوشتم درباره محدودیت مسافرت به امریکا. دو تیکه از اینو من براتون میخونم. همزمان قانونگذاران امریکا پاره ای از سایر روابط ها از جمله ویزای نامزدی را نیز مورد مطالعه قرار دادند و احتمال آن می رود که صدور این ویزا نیز با دشواری هایی مواجه کردند. یکی دیگه آقای دکتر سیروس مشکی میگن این نتیجه برای ایرانیان بسیار ناخوشایند است، ولی با توجه به مداخلات پایان ناپذیر حکومت کنونی ایران در اوضاع سوریه، خوب توجه کردید چی میگن آقای دکتر سیروس مشکی؟ میگن با توجه به مداخلات پایان ناپذیر حکومت کنونی ایران در اوضاع سوریه. خب اگر رفتن به سوریه بعد آقای اوباما اونجا چیکار میکنه؟ آقای پوتین اونجا چیکار میکنه؟
اتفاقا در سوریه که ایران و امریکا و پوتین دارن در یه جهت کار میکنن، همشون با داعش میجنگن. آقای فیروز مشکی شما چی میگی؟ مگه ایران به زور رفته سوریه؟ مگه ایران رفته خاک سوریه رو بگیره؟ ایران به خواهش آقای بشار اسد رفته سوریه، همونطور که امریکا و روسیه هم همون کارو میکنن، رفتن با داعش بجنگن. که اگر ایران نبود، دخالت ایران نبود، الان سوریه و عراق جفت چون زیادن با هم یک کشور به نام داعش. قبل از اینکه امریکا بیاد، قبل از اینکه روسیه بیاد، ایران اونجا رفت کمک کرد، فرمانده کمک کرد، راهنمایی کرد چیکار بکنیم چیکار کنیم که جلوی داعش رو بگیرن. داعش داشت کردستان و عراق رو میگه، من نمیدونم که مردم خوابشون میبره، یادشون میره. مثل که هرچی بیان یه فیلمی بود، یک آقای با یه خانم آشنا شد، خیلی دوست میشدن، فلان میشدن، نزدیک میشدن، بعد خانم شب میخوابید، صبح که پا میشد همه چی یادش رفته بود. دوباره آقا های در میومد سر و خانم سلام میکرد، مثلا دوباره خانم به این کیه فلان، دوباره آشتی میشدن، دوباره هم مثل که ما هم همینطوری یاد اون میره چی شده. داعش اومد تو سوریه، گرفت بسیاری شهرها رو، حمله کرد به کردستان عراق. و اون آقای سردار قاسم سلیمانی میگه ما با 7 نفر با 7 نفر دیگه رفتیم جلوی داعش گرفتیم. نرفت که 7 نفر این جلوی داعش بگیرن، که 7 نفری رفتن نقشه کشیدن، فکر کنن راه حل پیدا کنن چجوری با چه اقدامی جلوی داعش رو بگیریم. کردا برحال من یه بار یه جمله آقای مشکینی میخونم، اگر البته نمیدونم برنامه رو گوش نمیدونم، ولی گوش میدن خود بود که بیان بگن منظورشون چیه. این وضعیت برای ایرانیان بسیار ناخوشایند است، ولی با توجه به مداخلات پایان ناپذیر حکومت کنونی ایران در اوضاع سوریه و تنش آن در ایجاد آشوب و بلوا در منطقه قابل درک است. ایران رفته ببینید رژیم اسلامی یک رژیم زورگویست که مثل چی بگم، مثل دوالپا میگفتن تو فیلم های قدیمی، مثل بختک افتاده روی ملت ایران و هر کاری میکنن ملت خودشون تکوب نه اینو بزن کنار نمیشه. ولی این تیکه کارش کرده تو سوریه با داعش میجنگه، این کارش که خوبه، که اگر ما داعش میاد عراق میگیریم یا داخل ایران هم میاد، بلکه دشمن رو بریم بجنگیم، بهتر بریم تو خاک دشمن بجنگیم، نذاریم بیاد تو شهر ما بجنگه، نذاریم بیاد توی بلوچستان امروز این شهر داعش بگیره، فردا ایران حمله کنه، داعش ها رو بزنه بیرون، ایران بگیره دوباره پس فردا داعش حمله کنه، مردم شهر ما وسط بدبخت و بیچاره، یه سری رو میکشه، یه سری رو میکشه، یه سری آواره میشن. من بزن برن صفحه طولانی کشورهای بیگانه منتظر آبنون بشن. خب این کار نواد بشه آقای سیرو تومشکی، بهتره که با داعش بجنگن. اصلا اگه جنگیدن با داعش بده، خب چرا امریکا و روسیه رو شما نمیگید چرا رفتن اونجا دخالت میکنن؟ چرا ایران رو گفتی؟ چرا ترکیه رو نمیگید؟ ترکیه رفته اونجا آقای دکتر مشکی، ترکیه رفته اونجا آقای دولت سوریه میگه آقای ترکیه برید از خاک من بیرون، من نمیخوام شما بیاد اینجا. اون میگه نه سلام نیست ما نمیریم. آقا اون به زور رفته، اینا به تقاضای دولت اومدن، تو چرا فکر نمی کنی به اینا فرق بذاری؟ یه تیکه رو من این تیکه کوچیکی رو میخونم بکنم از راه زندگیه. اگر همون اتیکیس که اشاره کردم بودم، اگر سینما رکس که در آن چند صد انسان بیگناه زنده زنده در آتش سوختن نتوانست دیدگاه جهانیان را به قضاوت به قصاوت فطری این صفاکان باز کند، شاید حادثه سالن کنسرت پاریس و نظائر آن بارقه از بصیرت بر دیدگانشان بتاباند.
میگفت همیشه ما میاد اون میفته میگفت بگه نفر بگه نفر بگه 10,000 مسلمان بله آنجلا جولی رو میخوایم بکشیم. یارو آنجلا جولی چرا؟ گفت این 10,000 مسلمان یه چی نمیگه، این نمیگه چرا 10,000 مسلمان میخواه بکشی، میگه آنجلا جولی چرا میخواه بکشی. حالا سینما رکس آبادان آتیش زدن هیچ نمیگه. ببینید من این کتاب، این کتاب آخرین پادشاه آقای دکتر نابندی نوشتن به کمک یکی از نویسندگان فرانسوی و یکی از مستدلترین کتاب ها در رابطه تاریخ ایرانه. خانم آقایون بخونید واقعا گریه‌تون میگیره. من باید این رو بیارم یه چند صفحه بخونم، واقعا گریه‌تون میگیره. اولا که حالا به آقای خمینی اینجا مدرکه نوشته شده 150 میلیون دلار به آقای خمینی دادن. شاه وقتی که افتاد رفت و پاناما به زور گفتن که بیا بقیه معالجت تو امریکا انجام بده. شاه گفته بود اگه من بیام جلو پای من زانونم بزنن من پا به امریکا نمیذارم. یعنی اینقدر میدونست که اونجا جای خوبی نیست، ولی اینقدر که گوشش خوندن که پاچود آدم مریضم که از کارم افتاده ضعیف شده و هر چیزی کام گفتم بردم توی خود خانم شهبانی تو برنامه‌اش میگه گفت بردم توی جایی که مثلا اینجا بیمارستانه که مثل تیمارستان بود، دراش همه آهنی بود، زنجیر آویزون بود، زنجیرهایی که دست و پای آدم ها رو باش میبندن. شما میگوشتن به چه سندلی چختار با سرعت میبینن که شهبانی دنبالش میدهید نمیرسید به اون بابا مریضی چرا اینجوری میبرید. قرار بود پزشکانی که مورد اطمینان شاه بودن بیان ایشون عمل کنن، تهال و کیسه صفراش رو در بیارن. قبل از این بود پزشکان اصلی برسن، پزشکانی که دولت کارتر فرستاده بود اومده آشخور عمل شده. ای آقا من مریضم، من به اون دکتر گفتم بیاد، دکتر فلاندر مثلا گفتم بیاد، شما چرا ما این عمل میکنیم؟ در اون شرایط رعب و وحشت و با چرخ دستی این ور بردن اون ور بردن و اینجا در همه قفل و در پنجره تو بسته است اتاقی که این هستن، این زندان نمیتونی در نمیتونی بکن، پنجره ها بسته درم از تو بیرون با میشه از تو یاد میشه. پس میدن شما عمل میکنن اون چیزی که باید قراری در بدنش تغییرن در نمیارن. یه چیزایی اون تو میمونه توی تحالش سنگی چیزی اینا که اونها همه دوباره بدن بیماری درست میکنه. بعد شاه در پی میبره که کارتر داره با دولت ایران صحبت میکنه که شاه تحویل بده گروگاران پس بگیره. از این طرف اون آقای عمر خوبیتوس که مرد شماره یک پاناماست که رئیس جمهور کاری نیست در مقابلش، اون بالاتر از رئیس جمهوره، اون که از اون طرف هر روزم برای شهبانو گل میفرسته. مرسی که خر خجالت بکش، اون از دنیای اونها بریده شده اومدن اینجا خونه رو اجاره کردن، یه جای نیستن کلی به تو پول میدن زندگی میکنن اینجا، تو هر روز گل میفرستی برای چرا شاه نمیفرستی؟ یه نظر خاصی پس داری دیگه. بعد اون عمر خوبیتوس که فهمید که کارتر داره این کار میکنه، گفت من چرا پر من شاید پول نگیرم، مذاکرات رو داشتن که شاه رو تحویل بدن به ایران و کارتر رو داره مذاکرات دخالت داشت. البته شاه هم یه دوستایی داشت که اون دوستا کمکش میکنن از دولت مردان امریکا مثل راکفلر. شاه سه تا هواپیما اجاره کرد که از اون یه جایی به نام جزیره بهشت که البته جهنم بود داده بودن به شاه کنگ دارونه، سه تا هواپیما کرایه کرد که این هواپیما بیان از اینجا بره به بهاماس که از اونجا بره به مصر. اون هیچ کنون نایمده یکی از همه دوستان شاه یه هواپیما رو فرستاد، شاه شبانه سوار هواپیما شدن پرواز کردن رفتن به اونجا که سوار هواپیما بشن که آزمون مصره. فیلماش هست دیدن که شاه شهبانو میتونن
از این هواپیما میزنن سوار انگار یعنی که مثلا دنبالشون کردن که میکشنشون. اینجا دارن از مرگ فرار میکنن. ببینید یا اینقدر پای منافعشون گفته میشرف میشن. در همین کتاب شاهی نجات میخونیم که پادشاه ساسانی با خبر شد که قیصر روم میخواد حمله کنه به هوگویزه، یک منطقه ای که عرب هایی زندگی میکنن، محمد منظر عرب هایی زندگی میکنن که این عرب ها دوست و عامل ایران هست، یعنی با ایران به درستون دارن. حتی مثلا کار وقتا پادشاه ها بچه هاشون میفرستن اونجا که تیر اندازی از سواری یاد بگیرن. اونو میخواد داره اونجا رو بگیره. پادشاه حساب منافع خودشو نمی کنه که، حساب دوستیشو میکنه. به پادشاه ها رو پیغام میده، میگه که تو اگر خیصری خیصر رومی اینجا پات نذاری، ها اینا دوستای منن، اگه به اینجا من با تو می جنگم. یعنی پادشاه ایران برای دوستی خودش با یک بزرگ عرب حاضره که کشورش با یک کشور دیگه به جنگ بندازه، یعنی دو تا ابرقدرت ایران و روم جنگ شروع کنن، بلکه ایران به اینا علف و مثلا این فرض کنید 2000 نفر اونجا هستن به اینا حمله نکنه. ببینید ما از فرهنگ خودمون دور افتادیم خانم آقایم. اون وقتی که ما نیمی دنیا رو بر اختیار داشتیم، این آدم های مثل امروز من پردیزی نیمی اینجوری نبودم، شما اونجوری که هستید نبودید. ما نمی گفتیم که آقا خوب کار کرد دونالد ریگان گفتش که ایرانی از هر چه مسلمانه من راه نمیدم تو کشور، کار خوبی میکنه. ما اینجوری نبودیم. ما گفتیم حق نداره این حرف رو بزنه، میتونه بگه آقا هر که تروریست من راه نمیدم. نمیتونه بگه آقا یه نفر که 30 سال اینجا زندگی میکنه سیتیزن امریکاست، من حالا از روی به تو رو به چشم تروریست میبینم. میگم یه نفر بیاد به من بگه که یک ایرانی در امریکا کار تروریستی کرده. عربستان سعودی، من اصلا عرب ستیزی رو یکی از بدترین کارها میدونم. همونطور که گفتم در ابتدای گفتارم، گفتم فرا استعمار میخواد همه با هم بد باشن، از آب جلالود ماهی بگیره، اون کار خودشو بکنه، از ملیتشون جدا بشن و با هم دیگه دشمن بشن. ما هر وقت ما به یه عربی فوش بدیم، بدونید که به کمپانی اصلی سازی یک کمکی شکلات دادیم. تکرار میکنم، هر وقت ما یک عربی بدی گفتیم، بدونه که یه بسته شکلات هدیه کردیم به کارخونه اقتصادی. بلکه اگر ما با عربا خوب باشیم، اگر ما با عربستان سعودی، ایران با عربستان سعودی، با سوریه، با عراق خوب باشه، خب عربستان سعودی که 40 میلیارد دلار اسلحه نمیخره که. برحال ما باید خودمون رو اصلاح کنیم، باور کنید، باید فکرمون رو اصلاح کنید. فکر ما مریضه. من یه چیزی یادم افتاده، حالا هی میخوام بگم، هی میخوام نگم، هی دوباره اون میاد تو ذهنم. من بچه بودم، میرفتیم با پدر مادر رو میرفتیم مهمونی، یه خونه میرفتیم از بستگانم بود. غذایی که میخورد سیر میشد، گفت ما که شدیم سیر و پر، قحطی بیفته بین کرد و بر. ای بابا خود تو چه آدم احمقی هستی، چه آدم فکری هستی. اون کردلبر اون بخشی از همیهنان ما هستن. پادشاه ساسانی با روم جنگ کرد، در جنگ پیروز شد. پادشاه روم، قیصر روم گفتش که خب جنگ رو تموم کنیم، صلح کنیم، من به شما این مقدار پول میدم. یه مقدار زیادی سکه، حالا نه دقیقا نمیدونم چقدر، یه مقدار زیادی سکه، مثلا حال کنید که 5 تا بار شطور سکه، 10 تا بار شطور
سکه طلا رو نداد. پادشاه ساسانی 10,000 سکه رو دستور بیاد گفت به بینوایان روم بدن. گفت 10,000 سکه رو به روستایان بینوای روم بدن. خب در اصل جنگی شده بود، اونا هم فقیر شده بودن دیگه. این اینجوری میدیدن وقتی که به مصر دنیا رو بشن، فکرشون اینجوری بود. فکر اینجوری نبود که من کارم درست باشه، گروه بابای مردم غلط کرده، اون ایرانی میره ایران میاد. خب نره. اون که نره یا بره اون اختیارش خودش داره. وقتی اون میره ایران به من که لطمه نمیزنه که. شما میگید اگه نره ایران میاد تو تظاهرات. نه، نمیاد تو تظاهرات. میدونی برای چی جو نمیاد تو تظاهرات؟ برای که رهبران سیاسی ما نمیتونن با هم همکاری داشته باشن. بزرگترین صدی که مقابل همکاری سران سیاسی ماست هم مجاهده هستن. مجاهده میگن فقط ما. مجاهده آدم های خوبی هستن، دوستان، خانم، دختر، خانم، آقای، پسر مجاهد، جوان های مجاهد، خانم، آقای. باور کنیم از تمام قلب دوستتون دارم. ببینید من دوستتون دارم، همین که حرفی که نمیگم که. ببینید من با شما اومدم تظاهرات، این منم، این آقای تد کندی، این هم یکی از مجاهد هست. ببینید این منم، این آقای تد کندی، این جلوی دفتر خانمی هیلری کلینتون وقتی وزیر خارجه بود نامده. پس من شما رو دوست دارم، به شما دشمنی ندارم. در دفعه من رو دعوت کردی گفتم نمیام، اون دفعه اومدم موضوع فرق میکرد، این دفعه نمیام. وقتی من میام اونجا شما فریاد میزنید ایران مریم مریم ایران، من شرم میکنم، من عرق شرم به تنم میشینه، من میخوام گریه کنم. پلو رهبران مجاهد این کارها رو میکنن دیگه، نمیدونم هیچ کس با هیچ که خوب نیست، فقط ما این هر کی میخواد ایران نجات بده بیاد پلو ما. ما یه دونه چی درست میکنیم، یه دونه شورای مقاومت درست میکنیم، هر کی میخواد بیاد تو شورای مقاومت. ما هم همه مجاهده یه حقیقی یه رأی داریم، بقیه شما همه یه. بابا این حرفا حرفه، عمل اینه که شما آیا میری با یه جبهه ملی همکاری کنی؟ آیا یه جبهه ملی میره با یه کمونیست همکاری کنه؟ من حالا اینو بگم شما فکر میکنید من اومدم اینجا نزدم از شاگرد رضا پهلوی تعریف کنم، ولی من اتاق ملاقات با شاهزاده بودم، ما چیزی مهمی نبود، ما 6-7 نفر رفته بودیم، وقت گرفته بودیم رفتیم پلوش، ایشون هم با 2-3 نفر اومدن نشستن. گفت من حاضرم پرچم شیر خورشید رو بذارم این ور میز بشینم رو این صندلی، یک کمونیست هم پرچم دستکش رو بذاره اون ور صندلی، بشینیم با هم بحث کنیم. خوبه مجاهده نمیخوام باید که سرانشون میگم، باید اعضاشون نمیگم، اعضاشون باید اکسان ایشون میدم، اعضاشون دوستایی دارن، ولی سران مجاهد نمیخوام به کسی. ما اون موقعی که این دنیا مال ما بود ما اینجوری نبودیم که بگیم من مجاهدم به جبه ملی حرف میزنم، من جبه ملی هم به کمونیست حرف میزنم، کمونیست هم به سرساره رضا پهلوی حرف میزنم. ما اینجوری نبودیم. میگم تو هم باز همون گفت خشایارشا وقتی بخواد به یونان حمله کنه بزرگان ایران رو دعوت میکنه، اون گروه ریش تفیدار، اون گروه نسبان، یک کهتر داریم یه مهتر داریم. مهتر یعنی بزرگتر، کهتر یعنی کوچکتر. نسبان یعنی جمع بزرگان. جمع بزرگان رو عرب میکنه که من میخوام برم به یونان حمله کنم، برم به اروپا حمله کنم. یه بحث میکنن، یه دو مخالف هم یه دو موافق هم. از جمله عموی خشایارشا به نام اردوان با این حمله مخالفه. خشایارشا میگه که اینا که موافقن این که مخالفن بحث کنیم بالاخره نتیجه بگیریم که یا باید بریم یا نباید بریم. چند روز بحث میکنن تا آقای اردوان قانع میکنه که آقا صلاح بریم جنگ کنیم با اونا.
البته علتی که جنگ کنیم اینه که خود این فیلم 300 هم نشون داد که نماینده ایران میره اونجا با اونا صحبت کنه. تو خود فیلم هالیوودی که فیلم هالیوودی میخواست هم ایران رو مسخره کنه، هم ایران رو مسخره کنه. بعد چی میدونید؟ بعد چی میدونید؟ همون فراستعماریه، یعنی میخواد همه رو تعلق خاطرشون رو کشورهاشون کوچیک کنه. هم اسکندر رو مسخره میکنه، هم داریوش صابه رو مسخره میکنه، هم خشایارشا رو مسخره میکنه، همون 300 نفر یه بارم باش میجنگن مسخره میکنه. نشون میده که نماینده ایران که رفته اونجا صحبت کنه، اونی که باید صحبت کنه یک چاه گنده اونجاست، دستی اونطوری میکنه میزنه، اون نماینده ایران میفته تای چاه میمیره. بعد چند جا آتیش میزنن چیزای ایران رو، و یه جوری یعنی مثل ترکای آسیای مرکزی، مثل قبائل بیابانگردی که حمله میکردن به ایران میگرفتن، و شاه ایران مجبور میشد بره اونجا بجنگه. کوروش در همون جنگ ها کشته شد. این ایرانیان از اون باید همین کار رو باید میکردن، و خرشاشا میخواست بره جنگ کنه. بعد این همه بحث کرد با بزرگان، اون موقع اینجوری بود. حالا بزرگان همین ما میگن نه فقط منم، اون یکی خره، اون گاوه، ولش کن. فقط شما بزرگ نیست که اینطوری حرف میزنی. مردی که ورزش نوین را در ایران آفرید. این مقاله است بازم از راه زندگی آقای استاد بزرگ دکتر صدرالدین الهی نوشتن. آقای صدرالدین الهی استادی هستند که من قبولشون دارم. ایشون واقعا استاد مدرسه روزنامه‌نگاری در ایران بودن، دانشکده روزنامه‌نگاری، و در ایران مجله ورزشی رو ایشون پایگذاری کردن و بسیار در کار ورزش بودن، در کار ادبیات، در کار داستان‌نویسی. از کارهای فوق‌العاده‌اش این بود که یه روز آقای حسین قلی مستعان که در مجله ها پاورقی می نوشت و پاورقاش بسیار خواننده داشت، قهر کرد. آقای یک چیز گفت، من همه این پاورقی ها رو ادامه میدم، همه را ادامه داد. هیچ کس نفهمید که اینی که این بقیه قصه رو میگه فرق کرده با اونی که مصر قصه رو گفت. بقیه قصه رو با همون سبک و لباب ادامه داد. حالا من از چیزایشون یه مطالب رو میخونم. این ولیعهد از فرنگ برگشته یک ورزشکار جوان مدرسهش بود که در تیم فوتبال مدرسه روزه میدرخشید و به خوبی میدانست که ورزش یعنی چه و تأثیر آن در تربیت نسل جوان تا چه اندازه است. عکسیز از شاه جوان و جعفر سلماسی، ورزشکاری که به حضور شاه رسیده در این جلسه. حالا من اینو بخونم برایش، این عکسو فقط دیدیم بخون. این جعفر سلماسی کسی که اولین مدال برنز رو، یعنی تا حالا تا اون موقع المپیک ایران هیچ مدالی نیاورده بود، این اولین کسی که مدال برنز بود. جعفر سلماسی اولین برنده مدال برنز المپیک برای ایران به حضور شاه و ملکه فوزیه نمایشی از وزن برداری داد. شاه او را به جایگاه مخصوص خواند، کنار دست خودش و ملکه نشان، و حتی ملکه فوزیه با دستمال عرق پیشانی قهرمان را پاک کرد، کاری که در زمان خود جنجال برانگیز بود. یعنی یه نمایش وزن‌برداری تو میدون دادن امجدیه. بعد وقتی این نمایش تموم شد، شاه این آقای سلماسی رو به حضورش خواست
و اونجا بود خود این ورزش کرده بود، نمایش رو برمرداری داده بود، عرض کرده بود دیگه. خانم فوزیه صورت رو پاک کرد، پیشونیش پاک کرد. حافظه درخشانش سبب شده بود که رکوردهای جهان را به خاطر داشته باشد. در صحبتهایش با قهرمانان از آنها رکورد حریفان خارجی را میپرسید و آن را جواب من راستی نمیگرفت اصلاحشان میکرد. عاشق ورزش های تازه بود. شاید باورتان نیاید که ورزش بولینگ را او تشویق به رشد کرد و علی عبده را به تأسیس باشگاه بولینگ واداشت. به شدت با اخلاق ورزشی جوانمردی پایبند بود و ورزشکار ناساله و ناسالم را بر نمیتابید. از خوانندگان پروباقرص کیهان ورزشی بود. رؤسای فدراسیون ها این را خوب میدانستند و روابطشان با کیهان ورزشی روابط مخصوص بود. البته منم توی زمان توی مجله مینوشتم که البته دیگه الان نمینویسم، مجله بود به نام تهران. یه روز از دفتر شعبانو به من زنگ زدن، گفتن که از دفتر ببخشید آقای رضا پهلوی هست، شاهزاده رضا پهلوی زنگ زدن، گفتن که شاهزاده همیشه یه مقاله تو رو میزش داره و میخونه. خب اول بسیار خوشحالم از اینکه این کار کردم. دوستان ورزشکار ارمنیش رو دوست می‌داشت و با جورج آفتاندلیان در امجادیه تنیس بازی می‌کرد. تا یادم نرفته فروتنی او را بیاد می‌آورم. گاهی در امجادیه با دو برادر که جلال و جراد نام داشتن و کارشون توپ جمع کن کردن کنار زمین تنیس بود، تنیس بازی می‌کرد و این دو برادر بعدا از شاگردان از ستارگان تنیس ایران شدن. الان دیگه بفهمه گوشی. آقای ناصر توکلی مدیر رادیو ایران هوستون تگزاس هستن، روی خط اومدن. بسیار خوش آمدید آقای توکلی. خیلی ممنون. باید درست میگم به شما و تمام شنوندگان و بینندگان که از رادیو چه از مردم تیوی و من اومدم فقط تلفن ها را قرار رو شما اعلام کنید که همیشه فراموش میکنید، من اومدم تلفن ها را فقط اعلام کنید. آقای توکلی شما بهتر میگید. خواهش در صورت تلفن آقای مینویی دوستان اگر بخواد زنگ بزنید الان اریاکود 281 تلفن 835-363 281-835-363 تلفن آقای امیدوار 703-655-5268 تلفن مردم تیوی هست آقای سروی دوست گرامی 703-957-6150 تلفن رادیو ما هست 713-485-4300 مجله یا نشریه دیداری را هست خواهش میکنم همین الان زنگ بزنید و این نشریه ایرانی را مطالبه کنید، برای شما میفرستن. تلفنش هست 858-320-2013 همین الان زنگ زنگاهای لشکری و مطالبه نشریه بیداری رو بکنید، برای شما بفرستن. اگر فرمایشی با من داری من یه سوال دارم آقای توکلی، چرا مردم کمک نمی کنه ایتو بره روی ساتلایت بره روی ایران؟ من همه مردم نیستم که من چرا به مردم که می بینم که یک تلویزیونی فقط در به خاطر ایرانی و به خاطر آزادی ایران و به خاطر این مسائلی که واقعا آخوندها
برای مردم ایران را انداختن، این تلویزیون تمام کارش در همین یک مسئله است. تلویزیون ایتو تنها تلویزیونیه که 24 ساعت برنامه هاش فقط برای رهایی مردم ایران. اگر این مردم کمک کنن این تلویزیون رو ما روی ستلایت ببریم، من فکر میکنم با توجه به برنامه سازایی که در رادیو و تلویزیون هستن، این بهترین تلویزیون و رادیو خواهد شد. از خواهش میکنم به دوستان به شماره تلفن 703-655-5268 آقای امیدوار زنگ بزنید و این کار رو انجام. بسیار سپاسگزارم آقای توکلی عزیز، مرسی. بله، پس ملاحظه کنید که آقای محمد رشا چقدر متواضع چی بودن که می‌رفتن تو امجادیه با توپ جمع کنن تنیس بازی می‌کردن. خب ازوی اینو بر از بیداری بخونن، بعد بمونه حتما بگیر زنگ تفریح بعد همه وقت داشته دوباره مطالب. آتئیست ها یعنی اونایی که دین خاصی اصلا دین ندارن، به اون چیزی که موسی و محمد و اینا گفتن اعتقادی ندارن. آتئیست ها آدم نمی کشن، در هیچ گروه تروریستی شرکت نمی کنن. آنها برعکس مذهبی ها و تروریست ها که جزو بی سوادترین اقشار جامعه هستن، از با سوادترین مردمان جهان هستن. خوشبختانه هر روز که می گذارد به تعداد آتئیست های جهان اضافه می شود، از خرافه پرستان کم می شود. تلویزیون CBS امریکا آماری را ارائه داد که فزونی چشمگیر آتئیست ها را نسبت به سال گذشته نشان دیدن. ببینید، به زمانی بشر تو غار زندگی می کرد، تو جنگل زندگی می کرد، یا مثلا فرض کنید که از این شهر از اون شهر خبر نداشت، یا وسائل پزشکی یا مثلا فنی اونو نبود، از وقت وقت نمیدونستن چیه، خورشید میگرفت بچه میزنن. من یادمه که خودم بچه بودم، خورشید گرفت به درمادر ما پرسونم به یه قابلمه و یه دونه ملاقه دنگ زدم، هی بعدم فکر کردم من یارو رد کردم اون اجرایی که اومده خورشید بره. خب این همه روی نادانی بود دیگه، و یه چیزی جاگزینی میخواست مذهبی که مثلا بترسونم، همطور که بچه ها رو میگن از اینجا بری بیرون لوله میخورته، یا اگه بری لبه حوز شیطون تو میگیر دست میکشه. خب یه جهنم و بهشت و فلان این هم درست کرده بودن، ما رو عقرب و سیخ چوب نیم سوز نصفش داغ سوخت است نصفش قال شده به فلان جای یارو، از این هایی که به عقرب و منطقه بودن. اما احتیاج نداریم به این چیزا، الان بشر از این مرحله گذشته، احتیاج داریم قدم در این مرحله جدیدی بذاریم، قدم در مرحله بذاریم که به تو جهنم وجود نداره. یک نیروی این همه چیزها رو خلق کرده، حالا یا بیگ من بوده یا نیچر مادر بوده یا طبیعت بوده یا هرچی بوده، ما نمیدونیم اون نیروی چیه. ولی اون نیرو نمیاد به من بگه روز افتر رکن نماز بخون، به اون یاری مثلا مسیحه بگه برو کلیسا، به اون بگه برو فلان، به اون بگه روزه بگه، به اون بگه نماز بخون، به اون بگه از این ساعت اینطوری آفتاب اونجوری شد روزه بگیر تا آفتاب اونجوری شد. اصلا چه روزه بگیریم؟ وقتی روزه میگیریم خروجی هایی که سنشون زیاده، هرچی مریضیه مزمن دارن که مخفی، مثلا این زانوهاشون درد میکرده حالا بهتر شده، روزه که میگیرن آخر مثلا ماه رمضان زانوهاشون بدتر شده. نوشته که محرم رو یک سال بدون نظری دادن برگزار کنید، تعداد عزادانان به تعداد یاران امام حسین در روز عاشورا میرسد.
سال یه دفعه پیش خوندم. الو الو الو، من صداتون نمیشنم. I cannot hear you. Yes. اون یه مطلب از خود منه، اینو بخونم براتون. که این پرویز نیمی، این عنوان مقاله، قبله کدام طرف است؟ حالا یه دوری من این بخونم. حاج خانم ربابه مادرزن منصورخان مدتی است برای دیدن دختر و نوه و دامادش به امریکا آمده است. چند پیش آنها به منزل دوست منصورخان به صرف شام دعوت می شوند. پس از صرف شام رباب خانم رو به صاحبخانه کرد و این پرسد قبله کدام طرف است؟ میخواهم نماز بخونم. صاحبخانه دوست منصور خان ابتدا کمی جا میخورد ولی زود متوجه منظور رباب خانم میشود، اما برای خاطر جمعی میپرسد منظورتان خانه خدا در مکه است؟ حاج خانم میگوید بله، منظورم همانجاست. صاحبخانه که اهل نماز و نیایش نبود، نمیدانست که خانه کعبه در کدام سوی خانه او قرار دارد. پس از کمی اندیشه و نگاه کردن به ماکت کره زمین، اون کره زمین که هست که روی میز کارش بود، گفت حاج خانم متاسفانه شما به هر طرف که بیستی رو به خانه کعبه نخواهد بود، چون عربستان در آن سوی کره زمین است. رباب خانم ابتدا فکر کرد که صاحبخانه به او شوخی میکند، اما صاحبخانه مجبور شد برای فهماندن موضوع به او ماکت کره زمین را از روی میزش جلوی رباب خانه بگذارد و بگوید نگاه کنید، ما اینجای زمین هستیم، در عربستان درست آن سوی کره قرار دارد، شما در اینجا به هر طرف شمال جنوب مشرق یا مغرب که بیستی رو مکه نیست، رو به افق و آسمان است. رباب خانم که رنگش پریده بود گفت پس شما میفرمایید من تمام نمازهایی که اینجا در امریکا خواندم رو به قبله نبوده است؟ صاحبخانه پاسخ میداد نه نبوده است. ببینید تنها زمانی که شما رو به قبله میشوید زمانی است که در حالت سجده هستید و صورتتان را به زمین میچسبانید. در حالتهای دیگر شما از قبله رو بر میگردید و نمازتان رو به خانه خدا نیست. رباب خانم که خیلی ناراحت شده بود پرسید پس هر کسی در امریکا نماز میخواند نمازش غلط است؟ صاحبخانه گفت آره، هیچ کدامشون رو به قبله نماز میخوانند جز لحظه ای که داستانشان رو به آسمان و پیشانیشون رو به زمین است، و اگر باید در هنگام خواندن نماز حتما رو به قبله باشید، باید در همه حال به حالت سجده و سر به زمین باشید. رباب خانم که نمیتوانست موضوع را درک کند گفت این آخرین بارم باشد که به امریکا میایم و این خراب شده قبله هم ندارد، برگشت ایران باید همه نمازهام را تکرار کرده و قضایش را بخوانم تا خدا از سر تخلیاتم بگذارد. خب واقعا اگر اونا که اهل اسلامن، اون نمیدونن بنیاد ایمان، نمیدونن این آخونده، خب یه جواب بدن دیگه. این آقا میگه که آقا تو این کره زمینه، تو اینجایی، مکه اینجاست، تو این جزرسی هر طرف بایستی، هیچ طرف رو به قبله نیستی مگر اینکه کلت رو زمین واسطانه تحوا کنی، اونطوری سر رو به قبله است، یعنی سجده که میکنی صورت رو به قبله است، اومد کره زمین اومد قبله است، ولی از سوار مواقع نیستی. نمیدونم جواب باید بدن دیگه، آقای دکتر نمازی خواه شد جواب بدونن، شاید آقای ساسان کمالی بدونن. یه مطلبی هست اینجا نوشته
عجیب است. کلمه ها در ایران فرزندان خود را بیشتر به سوی دانش سوق می‌دانند تا مذهب، ولی همان خانواده های کلیمه مهاجرت کرده به امریکا برعکس ایران فرزندان خود را بیشتر به سوی مذهب و خرافات می‌فرستند. برعکس مسلمانان که فرزندانشان امروزه از مذهب فاصله گرفتند، کلیمی های ایرانی فرزندان خود را مذهبی تر کردند. این کار برای آنها خطرات زیادی به همراه خواهد داشت و مشکلات آنها را با متعصبین ادیان دیگر بیشتر و بیشتر خواهد کرد. کلیمی های آگاه باید بدانند مذهب مانند گذشته برای آنها راهگشا نبود و در خط و قومیتشون چون گذشته ها کارساز نخواهد بود. بچه ها را به جای مذهبی کردن به مردمی شدن تشویق کنید تا با آرامش بیشتری زندگی کنند. در زیر فیلم مستندی که از طرز کشتن مرغ به طور غیر معمول و بسی بیرحمانه در مراسم ملی کلیمی ها ساخته شده بود، نوشته بودن اگر خواست خداوند چنین دردآور و زجرآور است، چه نیازی به بودن شیطان بوده است؟ پیام تلفنی یک پزشک جوان: من 5 سال است از دست توهم مذهب نجات پیدا کردم. پس از رها شدن از این خرافات امیدم به زندگی بیشتر شده است. محیط زیست را بیشتر دوست دارم، حیوانات را بیشتر دوست دارم. حالا بیماران را فقط به چشم انسان نگاه میکنم. قبلا برای من مهم بود که بدانم مذهب بیماران چیست و نسبت به هر کدام از آنها احساس متفاوتی داشتم. اینک همه را به یک چشم میبینم و به یک اندازه آنها را دوست دارم. اکنون به جای سیستم مذهبی که در آن گناه و ثواب و توبه و دور زدن و تقیه است، به سیستم آتئیستی فعلی هم وجدان حاکم شده است که هیچ نیرویی نمیتواند به روی آن تأثیر بگذارد و عوضش کند. چقدر خوشحالم که به زندگی طبیعی انسانی روی آوردم. دکتر اشکان الف. بقیهشون میدونیم برای من از این من چند تا مطلب رو مجبور زنگ تفریحی رو از بیداری براتون بخونم، چون ببخشید از واقع زندگی، چون این جلسه گفتم چون که سال روز 35 سال راه زندگی خانم پری عرفتی آقای هوشنگ میراشمه، من سعی کردم مطالب رو همه رو از راه زندگی انتخاب کنم. یکیم هست که دفعه پیش همه را از ایرانیان انتخاب کردم. روزگاری پیرزن فقیری توی زباله ها به دنبال چیزی برای خوردن میگشت که چشمش به چراغی قدیمی افتاد. آن را برداشت و رویش دست کشید، میخواست ببیند اگه ارزش داشته باشد آن را ببرد و بفروشد. در همین موقع دود سفیدی از چراغ بیرون آمد. پیرزن چراغ را پرت کرد، با ترس و تعجب عقب رفت و دید که چند قدم آن طرفتر یک غول بزرگی ظاهر شد. غول فوری تعظیم کرد و گفت: مثل پیرزن، من غول مهربان چراغ جادو هستم، مگر قصه های جور و جوری که برایم ساختم را نشینده ای؟ حالا آرزو کن تا آن را در چشم هم زدنی برایت برابر بکنم. اما یادت باشد که فقط یک آرزو. پیرزن که به دلیل این خوش اقبالی توی پوستش نمی گنجید از جا پرید و با خوشحالی گفت: الهی فدات شم مادر. اما هنوز جمله بعدی را نگفته بود که فدای قرش قول شد. فدات بشم دیگه بولم ازاره شد. فدای قول شد و وقت آرزویش را به
زبان بیاورد و مرگوی دست امپراتی شد برای آنهایی که زیادی تعارف میکنند. راست این فدات بشه نمیگه این جون فدات کنم دیگه بولم رو باش جون فدات کن. از کسی که کتاب خانه دارد و کتاب های زیادی میخوانند نترس. از کسی بترس که تنها یک کتاب دارد و اون به مقدس میبندارد. فردرش نیچه. ای کسانی که ایمان آوردید، ای کسانی که ایمان آوردید، آیا ایمانتان با دیدن تار و موی میلرزند؟ همانا خاک را سرتان مغز جالبترین عضو بدنه. لامستر از زمان تولد تا موقع مرگ کار میکنه بجز سر امتحان و خطبه عقد. شوهر با زنش دعواش میشه از خونه میزنه بیرون. بعد یک ساعت تلفن میزنه به زنش. زنش: بله چته؟ شوهر: میزه برمون کجا؟ زنش: کجا برمون داری خبر مرگت؟ شوهر: تلفنشیه تو خیامه پنجم یادته که از یه جفت علنگو خوش شده باده بود؟ زنش: آره عزیزم، آره عشقم، آره زندگیم، یادمه. شوهر: تو تو مغازه اونورتر دارم قلیون میکشم. پیشب بابام رفته یه شیرینی بخره ولی دست خالی برگشت. همزمان در سیار بابام مهمونم رسیدم و یه بسته شیرینی برامون آورده بودم. مادرم که فکر کرده بود شیرینی ها رو بابام خریده چی تو ظرف آبور تعارف کرد به مهمونم. حالا میگه قرار میگه تو رو خدا ببخشید ما هیچ وقت از این شیرینی ها آشغالی ها نمیخریدیم. من چی شده چهارم از این شیرینی ها خریده؟ شرمندم. بچه آخونده، یعنی آخونده بود یه پسری داشته. پسر آخونده تو محرم سیگار میکشیده و مشروب میخورده. بهش میگه نخور، گناه داره. میگه من این شما نمیتونم بی خیال باشم، اعصابم از دست یزید داغونه. بعد این سواله: به نظر شما کدام گزینه برای انتخاب همسر مهمه؟ بعد اینجا صفحه خالیه، اون پایش شماره 10. پول. بقیه گزینه ها چرت بود، خودم حس کرد. طرف زنش گم میشه، میره آگاهی. ماموره میگه نشونی هاشو بده. طرف میگه نشونی یعنی چی؟ میگه مثلا قد بلند، چشم رنگی، متلایی، پوست روشن. طرف میگه آره همین خوبه، همین رو برام پیدا کن. جملات ماندگار: اقتصاد مال خر است. آقای خمینی یادتونه که دانشگاه باید دانشگاه باشد، دانشگاهی که دانشگاه نباشد دانشگاه نیست. وال استریت حاصل خون شهداست. تحولات جهان بدون ایران در سایه رهبری آیت الله خامنه‌ای به نتیجه نمیرسد. امروز در جمهوری اسلامی یک گرسنه وجود ندارد. ایران امن‌ترین کشور جهان است. ما کسی که در ایران به خاطر عقایدش زندانی نمی کنیم. پیش از وقوع انقلاب اسلامی ایران کشوری بود که مردم آن در مقابل سایر ملت ها سرشکسته بودن. ببینید این آخونده چقدر دروغ میگن. واه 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 واه. از تشییع جنازه برمیگشتیم، زن صاحب عزا داشت خودش رو از شدت ناراحتی میکشید. یکی از زنهای همسایه گفت: عزیزم چقدر مدل موهات قشنگه. یهو زنه صاف نشست و گفت: تازه الان به هم ریخته است.
شب اول قبل به طلبه میگن امام اولت کیه؟ میگه امام خمینی. میگن ببریش جهنم. میگه نه امام علی، به قرآن فکرم از کمیته امداد اومدی. کشه باید 30 میلیون تومان، نرخ دیگه یک مرد 200 میلیون هست، 200 میلیون تومان هست، یعنی مرده هر مرد 200 میلیون تومان ارزش دارد و به ورثه پرداخت می شود، که با توجه به اینکه سود سپرده بانکی در حال حاضر 22% است، سود ماهانه سپرده گذاری مبلغ می شود ماهانه 3,700,000 تومان. بنابراین اگر مردی ماهیان کمتر از مبلغ فوق درآمد داشته باشد، زنده بودنش توجیه اقتصادی ندارد. پسرها قبل از ازدواج همه زورشون رو میزنن نشون بدن پول دارن، بعد از ازدواج دو برابر همین زور رو میزنن نشون بدن آه در وسائل ندارم. حالا میشه که موین خواننده میگه که سفر کردم که از یادم بری دیدم نمیشه. حالا اینجا میشه که موین کاملا در اشتباه، شما یک سفر برو سار آنتالیا همچین موردهایی پیدا میکنی که یادت میده اصلا عشقی هم داشتی، حتی نخچران هم جواب میده، احتمالا مهمی رفته بود قوم. دعای پدر مادر داعشی ها سر صفحه عقل، ایشالا به پای هم منفجر بشه. منفجر شو امو ببینه مکالمت داعشی ها با کودکان فامیل، منفجر شو امو ببینه. میگن داعشی ها تو شناسنامه‌شون یه تاریخ تولد دارن، یه تاریخ انفجار. پاره از اشعار داعشی ها با مضامین عاشقانه عارفانه منفجرانه، شب به گلستان تنها منفجر بودم. مکالمه بدون تو تکفیری، آخر هفته چیکاره ای؟ هیچی. پس همه هم کن بری منفجر بشین. میگم این دیدار تکفیری ها نوشتن لعنت بر پدر مادر کسی که اینجا منفجر شود. مکالمه بدون داعشی، منفجرتم، اختیار داری انفجار از ماست. اگر عقل امروزم را داشتم کارهای دیروزم را نمی کردم، ولی کارهای دیروزم را نمی کردم عقل تجربه امروز را من داشتم. خب اینم از زنگ تفریح. من به پایان برنامه رسیدم، مطالب زیاد داشتیم که موند برای دفعه بعد. تشکر میکنم از خانم آقایون که به این برنامه توجه کردید، تشکر میکنم از آقای امید امیدوار، از آقای ناصر توکلی، از آقای پارسا سردی که در اتاق فرمان رسانه‌های خودشون این برنامه رو همزمان پخش کردن، از دیگر روبادم از شما خانم آقایون که به برنامه توجه کردید و من تو خونه خودتون بهدارید. تشکر میکنم. به حال سعی میکنم که و دفعه دیگه بهتر از این تهیه کنم براتون شادی و پیروزی و تندرستی آرزو میکنم.
شما رو به همون خردتون که خدای خودتونه می سپارم.